دوستان، عرض ادب و ارادت. یه موضوعی تو دلم بود که بگم در مورد شکل زندگی مردم اسکاندیناوی که شاید براتون خیلی جذاب و جالب باشه و واقعا دلم نیومد، گفتم بذارم اون چیزایی که من سالها توی زندگی توی اسکاندیناوی بهش رسیدم و خیلی هم درس گرفتم، خب اینا رو بگم شما هم در جریان باشید. بذار اول از یه خاطره شروع کنم، خیلی جذابه. یه روزی ما قبلا خونمون شهر آرهوس دانمارک بود. یه روز صبح از خونه اومدم بیرون، دیدم یه خانمی حدوداً 85 سالش بود. دیدم خیلی شاده، بعد سلام علیک کرد، رفتیم با هم یه گپ و گفتی زدیم و با هم صحبت کردیم. میگفت خیلی خوشحالم که میبینمت. بعد من بهش گفتم اوضاع احوال چطوریه؟ گفت من هر روز صبح که از خواب بلند میشم خدا رو 1000 مرتبه شکر میکنم که دارم توی دانمارک زندگی میکنم و هر لحظه احساس آرامش دارم. این داستانی که براتون میگم بچه‌ها یه حقیقتیه که تو کل جامعه دانمارک، نروژ و سوئد شما میتونید ببینید. طبق آماری که گرفتن شادترین مردم جهان مردم کشورهای اسکاندیناوی هستند. ولی داستان اینه پشتش چیه که مردم تو کشورهای اسکاندیناوی اینقدر رضایت دارن. حالا ببینید، شاید تصورتون این باشه که شادی به معنی شلوغی و بزن به رقص و خنده و اینا، نه. شادی اینا منظورشون رضایت درونیه. حالا این رضایت درونیه از کجا اومده؟ ببینید، یه چند تا نکتهشو بهتون میگم، شاید براتون خیلی جذاب باشه. یک کتابی یکی از اساتید دانشگاه آرهوس نوشته به نام کتاب تراست. تو این کتاب میگه 82% مردم اسکاندیناوی به همدیگه اعتماد دارن. یعنی بالاترین میزان توی کره زمین. اصلا همچین چیزی ما واقعا نداریم ما. یعنی شما فرض کنید از 10 نفر 8 نفر که شاید همدیگر اصلا نمیشناسن به همدیگه اعتماد دارن. از یه جنبه دیگه اینا باور دارن که من کار میکنم برای جامعه و جامعه کار میکنه برای من. هیچ زمانی منافع جمعی رو هیچ زمانی به منافع شخصیشون ترجیح نمیدن. شاید بچه ها اشتباه گفتم، منافع شخصیشون رو به منافع جمعی ترجیح نمیدن. امکان نداره شما مردم اسکاندیناوی رو ببینید، اصلا محال ممکنه که قضاوت کنن دیگرانو، غیبت بکنن، اصلا دروغ گفتن. خب اصلا اینا حتی نمیتونن تصورشو بکنن که یه نفر بخواد دروغ بگه. ببینید بچه‌ها، من این چیزی که میگم اینطور نیستش که بگم برای 100% جامعه، ولی برای واقعا بالای 90% جامعه این صدق میکنه. اینا مردمی هستن که عزت نفس بالایی دارن. مثلا شما تصور بکنید همه خودشونو به اسم کوچیک صدا میزنن. حالا میخواد محیط کار باشه، میخواد دانشگاه باشه، اصلا میخواد نخست وزیر باشه،
اینجا نخست وزیر بهش میگن مته فردریکسون نخست وزیره، ولی با اسم کوچیک صداش میزنن. حالا دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که اینا یه رضایت درونی دارن. این رضایت درونیه، این عزت نفسه باعث میشه که اصلا کمبودی احساس نکنن، نیازی به تایید دیگران نداشته باشن. و بسیار نکته جالبیه، فوق‌العاده مردم شکرگزارین. یعنی تو هر شرایطی اینا مردمی هستن که او چیزایی که دارن رو میبینن. میگن اگر تو یه صفحه تاریکی یه نقطه روشنی باشه، اون نقطه روشنه رو اول میبینن. خب طبیعی هم هست، هر کس که شکرگزاری باعث میشه که چیزایی که برای شکرگزاری دارید زیاد بشه. این خاصیت مغز انسانه. حالا شاید از خودتون بپرسید خب این چطور مردم این جوامع اینقدر پیشرفت کردن که به این درجه رسیدن؟ اینا 300 سال کار فرهنگی کردن، دقیقاً 300 سال. الان تو این کشورها شما اگر بیاید ببینید، میبینید مردم عادی دارن کار میکنن تو سنهای بین 18 سال و 67 سال. بخش اعظمی از مالیاتی که میدن خرج بچه ها میشه و سالمندا. یعنی میگن اولویت به بچه ها و سالمندا است. حالا نکته جالبش چیه؟ اینقدر سرمایه گذاری وسیع روی بچه ها دارن که میگن اینا آینده کشور ما رو میسازن. مثلا شغل معلمی اینجا جز شغلای تاپ لوله. مثلا تو ایران میگن پزشکی، اینجا توی دانمارک شغل معلمی خیلی شغل برای خودشون شغل مقدسیه، چون میدونن ریشه تمام جریانات زندگی بعدش بر میگرده به همون کارهایی که رو بچه ها انجام میدن. و امروز نگاه میکنی مثلا خانه سالمندان، اینا خانه سالمندانشون انگار هتل. یعنی زمانی که بازنشسته میشن واقعا بهشون رسیدگی میشه. کشور خوبی هن. حالا اصلا چرا من این موضوع رو باز کردم؟ خب مثلا امروز نگاه میکنیم تو کشورهای دیگه، کشور خاورمیانه، جنوب اروپا، شرق اروپا، جنوب امریکا، میبینیم مثلا مردم راحت همدیگر قضاوت میکنن. میبینیم خیلی راحت، شاید به خاطر منافع خودشون حاضر باشن منافع یه جمع بزنن کنار. ولی اصلا این چیزها اینجا معنی نمیده، اصلا معنی نمیده. و خیلی نکته جالبیه. شما امکان نداره توی مثلا خیابونای دانمارک، نروژ، سوئد، همون فنلاند جز کشورهای اسکاندیناوی نیست، نوردیک محسوب میشه، یا آیسلند. ولی خب از اینا فرهنگ مردم اسکاندیناوی رو گرفتن به خودشون، سیستمشون هم شده مثل سیستم مردم اسکاندیناوی. این کشورها اصلا شما امکان نداره مثلا یه پسری نگاه چپ بکنه به یه دختری، یا شما مثلا از باب امنیت اینجا اصلا خونه ها، پنجره ها اصلا نرده نداره. من زمانی رفتم اسپانیا، یکی از شهرهای جنوبی اسپانیا، بعد ما رفتیم یه خونه ای رو ببینیم. اون کسی که ایجنتی که میخواست ما رو ببره این خونه رو به ما نشون بده خیلی جالب بود برام. موقعی که رسیدیم دیدم در یه آپارتمان پشت درش 2 دزگیر داشت. بعد وارد شدیم دیدیم پنجره ها
نرده های آنچنانی زده بودن که مبادا مثلا کسی نتونه وارد بشه. بعد من بهش گفتم خب داستانش چیه؟ میگفت که اینجا یکی خب به خاطر اینکه دزدی نشه، یکی هم به خاطر اینکه به اصطلاح اگر اونایی که بی خانمان هستن بیان تو این خونه زندگی بکنن، حالا شما مثلا صاحبخونه نباشه، بعد صاحبخونه اگر بیاد ببینه، خیلی جالب بود، میگفت که نمیتونه صاحبخونه مستقیم اونا رو بیرون کنه، باید بره دادگاه و یه پروسه طولانی مدتی طی بشه تا بعد دادگاه اجازه بده که اینایی که تو خونه بودن رو بیرون کنن. خب بس هم سر ناامنی. البته اسپانیا نسبتاً کشور امنی، ولی خب بعضی نقاطش این مدلیه. ولی خب اینجا میبینید امنیت بالا، رفاه بالا، فرهنگ جامعه، هر کسی 4 تا 5 تا زبان بلده، همه باسواد. خیلی جالب. مثلا شما یه پسر 18-19 ساله میبینید خیلی راحت 4-5 تا زبان صحبت میکنن، خیلی راحت. بعد معمولاً آدمایی هستن اهل خودآموزی. یعنی چی؟ اصلا کتاب اینا جزئی از زندگیشونه. خب همیشه سعی میکنن یا میرن کتابخونه روزنامه میخونن یا کتاب میخونن، به هر شکلی شده سعی میکنن یه چیزی یاد بگیرن. ورزش، اصلا ورزش جزئی از زندگیشونه. از بچگی چنان قشنگ به اینا یاد دادن، چنان خوب پرورش دادن بچه ها رو که اصلا این اتوماتیک واری نشسته تو وجودشون. همه اهل دوچرخه سواری، پیاده روی. مثلا میبینید تو فصلهای سرد طرف مثلا این ساعت 4 صبح 5 صبح بلند شده داره میدوه، داره دوچرخه سواری میکنه. هر فرصتی ببینن سعی میکنن ورزش کنن. مثلا اگر بیاید تناسب اندامشون، شاید بگم بالای 80-90% مردم تناسب اندام دارن. خیلی به سلامتی خودشون اهمیت میدن. حالا ببینید اینا چنان پیشرفت کردن که یه زمانی من دانشگاه آرهوس بودم، توی شهر آرهوس پژوهشگرای امریکایی اومده بودن که تحقیق بکنن ببینن اینا چی کار کردن که اینقدر توی شاخصا همه چیزشون اوله توی دنیا. خیلی جالب بود. یکی از بچه ها میگفت شما از قدیم چرا دانمارک رو انتخاب کردی برای زندگی؟ من اولین بار که دانمارک رو انتخاب کردم دلیلش چیز دیگه ای بود. یکی از بچه های محلمون پروفسور جوکار الان استاد دانشگاه کوپنهاگه، یه دانشمند بزرگی بود، چندین کشور دنیا هم رفته بود برای کار و زندگی، در نهایت اومده بود کوپنهاگ. بعد من دیگه میدونستم این هر جا بره میدونه بهترین نقطه دنیا کجا. بسیار پسر با معرفتی هم هست. من روز اولی که اومدم رفتیم خونهشون، چقدر محبت کرد. اون گفت که دیگه این کشورها کشورهای فوق‌العاده‌ای هستن. حالا شاید فکر کنید بچه‌ها اینا رو دارم میگم برای مهاجرته. نه، برای مهاجرت نیست. اینا چون مهاجرت داستانش اینه، خیلی ها تصور میکنن که اگر بلند شن بیان کشورهای مثلا اسکاندیناوی، اروپا، امریکا، زندگیشون متحول میشه. نه، تحول درونیه. بله محیط میتونه تأثیر گذار باشه، ولی به قول پروفسور سلطانی که حرف قشنگی میزد، میگفت مهاجرت یعنی از خوب به عالی، از عالی به مهاجرت منطقی یعنی مهاجرتی که شما دنبال پیشرفت و توسعه خودت هستی، دنبال این هستی که زندگی تو غنی بکنی.
الان یه چیزی که باب شده تو مملکت ما، همه فکر میکنن باید بزنن بیرون، هر جوری شده. بعد تصورم اینه که ما بریم یه کشور دیگه، اون کشورها بیان نیازای ما رو برطرف کنن، با وجودی که اینجوری نیست. شما گوشه به گوشه دنیا زمانی موفق هستی که مهارت‌ها رو بیارید. ببینید، به جای این که بگید فلان کشور چی میخواد به من بده، باید بگی من میخوام چی به فلان کشور اضافه بکنم. این میشه یه تصور درست برای مهاجرت. همین دیدگاه رو اگر شما داشته باشید 100% تو مهاجرت موفق میشید. همین یه دیدگاه، چون تفاوتش زمین تا آسمونه. خب دوستان، من امروز خیلی سرم شلوغ بود، خیلی مشغله کاریم سنگین بود، ولی اومدم پیاده روی، گفتم این نکات رو بهتون بگم و اینکه چطور یه جامعه‌ای میتونه به درجه‌ای برسه که دروغ معنی نده، اصلا ندونن چیه. 82% زبون میگه 82% مردم به هم دیگه اعتماد کنه، هیچ کس دیگری قضاوت نکنه. انشالله هر جا هستید شاد و تندرست باشید. خیلی خوشحال شدم. امیدوارم که روزگار هر چی از خدا شما میخواید بهتون برسونه.